با عرض سلام. توی این فیلم آموزشی میخوایم راجع به یکی از ویژگی‌های نرم افزار CSTV مپ تحت نام گوگل مپس صحبت کنیم. اولین مطلب این که برای استفاده از این ویژگی شما حتما باید به اینترنت وصل باشید. در این حالت برای باز کردن همین پنجره‌ای که الان مشاهده میکنین میتونید یا از این ابزار استفاده کنین تحت نام گوگل مپس و یا از منوها تو منوی ویو مورد گوگل مپس رو اجرا کنیم. قبل از هر چیز من یه توضیحات مختصری راجع به خود این محیط میدم. اولا اگه دقت کنین در پایین این قسمتی که نقشه های گوگل الان داره نمایش داده میشه، مقادیر طول عرض جغرافیایی و زونی که الان با توجه به زون در واقع با توجه به سیستم تصویر UTM هست، با فرض اینکه یعنی سیستم تصویر UTM هست، زون رو داره تو هر نقطه نمایش میده. یعنی شما الان تو این نقطه که میایین زون 41 N، اینجا زون 40 N، طرف تهران زون 39 N و این طرف که میایین زون 38 N. البته شما دقت کنید که همین بالای این صفحه هم غیر از حالا در واقع یعنی مختصات لانگ و لت یا حالا طول و عرض جغرافیایی، مقادیر XY حالا بگیم یا ایستی نورتینگ، این هم مقدارش هم تو که ماوس حرکت میدین هست و این مقدار ایستی نورتینگ همین الان داره با توجه به سیستم تصویر UTM یا حالا یونیورسال ترانسفرس مرکاتور با توجه به زون 39 N اینجا داره الان براتون محاسبه میشه مختصات. پس در واقع اگر شما رفتید توی منطقه کار کردید، مثلا فرض کنید تو این قسمت اومدید که اگه دقت کنید میبینید زون مثلا 41 N. حالا من اینجا رو یان زوم میکنم. در واقع فرض کنید منطقه طرفای حالا کار طرفای منطقه فریمانه و زون 40 N هست. حالا ما البته یه منطقه اومدیم که درست لب مرزه. اجازه من یه ذره بیام میبرتر. فرض کنید تو منطقه دارین کار میکنین که زونتون 40 N هست. شما برای اینکه یعنی اولین کاری که کاربر میکنه اگه بخواد توی این سیستم وقتی کار میکنه مختصاتی که این بالا هست مختصات صحیح باشه، البته با توجه به سیستم تصویر UTM راش اینه که زون سیستم تصویر و زونی رو که تو اون منطقه الان توی گوگل قرار داره اینا رو یکسان بکنه. برای این کارم تو منوی دیتا اگه وارد بشیم و تو پرسشنامه مپینگ ستینگز که راجع به این پرسشنامه مپینگ ستینگز و سیستم‌های مختلف تصویر تو نرم افزار CST مپ توی شاید یه فیلم آموزشی دیگه زمانی که راجع به بحث GIS و سیستم اطلاعات جغرافیایی و سیستم‌های مختلف تصویر صحبت کنیم، راجع به این پرسشنامه توضیحات مختلف رو میدیم. با فرض اینکه سیستم تصویر UTM و زون رو اینجا کاربر میتونه مثلا الان تبدیل کنه به 40 N و اوکی بزنه. حالا به این ترتیب الان این بالا نشون داده میشه که زون الان سیستم تصویر UTM و زون هم 40، یعنی زون سیستم تصویر با زونی که الان توش دارین کار میکنین یکسانه. یه توضیح چند خطی هم راجع به اصلا بحث زون خدمت کاربرا میدم اگه احیانا ممکنه ندونن که خب بالاخره در سیستم UTM کره زمین به 60 زون تقسیم میشه و هر زون 6 درجه است. به این ترتیب که البته در جهت حالا طول جغرافیایی منظوره. بدین معنی که شما معمولا مقادیر ایستینگ شما یا مقادیر ایکس شما یه عددی بین تقریبا 300,000 هست تا 750,000 و بعد همین ایستینگ دوباره تکرار میشه در زونهای بعدی. اما نورتینگ که جهت وای رو نشون میده، این از فرض کنید از صفر در استوا حالا به سمت بالا قطب
مقدار زیاد میشه، توی قسمت نیمکره جنوبی هم منفی. به حال اگر شما بخواید سیستم در واقع مختصاتتون دقیق باشه و معنای UTM باشه و کاری که میکنین توی این سیستم، باید سیستم تصویر رو اولا تعیین بکنید که حالا UTM یا حالا هر نوع دیگه، ولی در حالت UTM باید زونش رو مطابق زون اون منطقه‌ای که کار میکنیم. این کار رو یکی از اولین کارهاییه که توی این پنجره که کاربر وارد میشه باید این کار رو انجام بده. حالا اجازه بدید مثلا من یان زوم رو عوض کنم، مثلا به زوم 4. این حالا مجسم کنین، شما فرض کنین توی تاجیکستان یه کاری داره انجام میشه. الان شما توی این قسمت میبینین که زونتون 42 و 43 حتی. یکی دیگه از مسائلی که تو همین حین که هر جای نقشه‌ای که در واقع میرین این محیط بهتون نمایش میده، تو سمت راست عدد زوم، که این عدد زوم منظور عدد زوم توی نقشه های گوگله. ببینید به طور کلی نقشه های گوگل مپس و حالا حتی اون چیزی که گاهن شاید توی گوگل ارث دیدین، یه زوم 0 داریم تا زوم 19. زوم 0 که کل کره زمینه و همینطور که زوم های مختلف رو میزنیم، مثلا زوم 7، در واقع شما جزئیات بیشتری رو میبینید. این الان زوم 11 است که باز یه منطقه رو برامون نمایش داده. پس شما کلا بدونید که در نقشه های گوگل ما از زوم 0 داریم تا زوم 19. یه مطلب دیگه خود نوع نقشه است که اگر شما دستتون الان رو کلید شیفت بذارید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنین، یه منو باز میشه که انواع و اقسام نقشه های گوگل رو نشون داده که حالا الان حالت ترینه، حالت ستلایت داریم که مثلا الان نمونه از حالت ستلایت رو نشون میده، و حالت رودمپ که حالا نقشه رودمپ الان اینجا نیست. معمولا نقشه رودمپ رو در جاهایی که راههایی در اون شهری هست، در واقع در محدوده شهر هستین، میتونین این رو فعال کنین تا چیزی ببینین. و حالت هایبرید هم که معمولا کاربرایی که دیدن هم نقشه حالت ستلایت و راه هم روش مشخصن. اینم نمونه از حالت هایبریده. البته در بعضی مناطق نقشه موجود نیست، برای همین هم الان ما با اینکه هایبرید گذاشتیم چیز خاصی اینجا دیده نشد. اما اگه ما برگردیم فرض کنین روی ایران و یه ذره زوم بزرگتری بکنیم، این در واقع حالت هایبریده که شما هم نقشه عکس ماهواره رو میبینید و هم حالا خیابون ها و اتوبان ها و تا حدی مشخصن. برای مثال شما الان تو اینجا زوم بکنین، شما علاوه بر عکس ماهواره اسم خیابان ها و جای مشخصی رو میبینید. اینو حالت هایبرید میگن. البته اونطوری که به نظر میاد الان سرعت اینترنت خیلی بالا نیست و عکس ها با سرعت خوبی نمیان. مطلبی که در سمت راست میگفتم این بود که شما تو هر منطقه هم که قرار بگیرین، این گوشه چپ پایین و گوشه راست بالا مقادیر طول و عرض جغرافیاییتون هم همیشه هست که میتونید اینجا تو این پنل بخونید. یکی دیگه از چیزایی که تو همین پنجره توی هر قسمتی که برین نمایش داده میشه، در واقع این عرض و طول این محدود است که به متر الان براتون داره نشون میده که فرض کنید پایین و بالا حدود 18 کیلومتره و چپ و راست الان 12 کیلومتر. این قسمت رو داریم میبینید شما الان. از ابزارهایی که توی این محیط برای حرکت برای قسمت‌های مختلف هست، حالا غیر از استفاده از فرض کنید این زوم ها، این کلیدهای زوم، و یا حتی این مورد که برای رفتن به یه لانگ لت مشخصیه، یه قابلیتی هست توی نرم افزار CSD مپ که در واقع زوم ویندو و حالت پنه. البته شما همیشه میتونید از چرخ ماوس استفاده کنین برای زوم این کردن یا زومات کردن.
اما خب با توجه به سرعت اینترنت و با توجه به اینکه بالاخره شما هر بار که از چرخ ماس استفاده میکنین یه لول زوم میره بالا. برای همین ما یه زوم ویندو هم تو این سیستم داریم، یعنی گذاشته شده که شما میتونید مثل معمول دستتون رو بگیرید رو کلید شیفت، یه جایی رو کلیک کنین و یه ویندو وا کنین. الان همونطور که مشاهده میکنین قبلا زومش 12 بود و این یه ضرب رفت روی زوم 15 دیگه، یعنی زوم های مختلف 13 و 14 و 15 رو طی نکرد. برای زوم پریویوس هم شما کلید F2 رو میتونین بزنین. ببینید الان برگشت به زوم قبلی با کلید F2. من یه بار دیگه زوم میکنم. این دفعه چون ویندومو کوچیک‌تر گرفتم این یه ضرب رفت روی زوم 16. برای پن کردن هم شما میتونید هم با چرخ ماوس کار کنید یا به طور معمول دستتون رو بذارید روی کنترل و پن کنید. اینا ویژگی‌هایی که تو خود محیط نرم افزار CST مپ هم هست، همین ویژگی‌ها توی پنجره گوگل مپس هم وجود داره. ما حالا نمونه رو از حالا صرف نظر از من زومم یه ذره، مثلا الان ما اینجا ایران هست، اینجا ما توی اروپا میتونیم بریم. و یه قسمتایی رو از اینجا زوم کنیم، چون معمولا کیفیت عکس‌ها توی این منطقه خب خیلی به خصوص تو زوم‌های بالا شفافتره. ما یه سری حالا توضیحاتمون رو تو این مناطق میدیم. الان ما رفتیم روی زوم 18. ببینید این نمونه عکسیه که حالا توی منطقه هست در اروپا. میبینید که عکس خیلی روشنه. بعضی وقتا به این ترتیب عکس‌ها بعضیشون روشنن، تو بعضی مناطق عکس‌ها تارتره. فقط دقت کنین که من یه بار دیگه این کلید شیفت رو میگیرم و دکمه سمت راست ماوس رو میزنم. تمام این حالت نقشه ها این زوم های در واقع بالا رو ندارن. شما ممکنه تو بعضی مناطق برین و ببینید مثلا برای مپ تایپ ترین تا زوم 15 است. اما ستلایت و هایبرید همیشه بدونید که تا بالاترین زوم رو هم به شما میده. شما میتونید برای در واقع حالا حرکت سریع به خود ایران یا به استانهای مختلف ایران و یا شهرهای مختلف ایران در استانهای مختلف هم سریع حرکت کنیم. مثلا شما الان اگه در استان اردبیل بخواین به فرض کنین شهر انبران برین، روی این دابل کلیک میکنین و اون منطقه فوری براتون نمایش داده میشه. این الان منطقه انبرانه. همین مطلب روی نقشه‌های در واقع روی حالا استانها و تا حدی شهرهای عراق هم هست. حالا به خاطر اینکه بعضی از مشاورات توی اون کشورم کار دارن، پس شما بدونید که میتونید مثلا روی استانهای مختلف عراق و یا شهرهای مختلف از منوی دیتا موو تو شهرهای مختلف عراق هم برید و فرض کنید مثلا در استان الانبار این شهرها رو شما حداقل میتونید سریع پیدا کنید توی نقشه گوگل مپس.